گاهی یه صحنه ساده میتونه 1000 تا حس پنهون پشتش داشته باشه. یه صدای گیتار از ته خیابون که با باد پاییزی قاطی میشه، یه لبخند بیدلیل از کنار ویترینه بوتیک و یه نگاه گذرا وسط هوای نمزده گلسار. شاید فکر کنی یه شب معمولیه، ولی نیست. یه چیزی توی هوا هست، یه حس خاص، حسی که نمیذاره بی تفاوت رد شی. انگار شهر یه راز کوچیک داره، رازی که فقط اگه دقیق گوش بدی میفهمیش. نور مغازه ها روی آسفالت خیس پخش شده. مردم در رفت آمدن، بعضیا با لبخند، بعضیا تو فکر، و یه جای اون وسط صدای گیتار داره ادامه میده، نوت به نوت، مثل یه اعتراف عاشقونه. من ایستادم، گوش میدم و تصویر میگیرم، چون بعضی لحظه ها فقط باید ثبت شن، نه به خاطر اتفاق خاصی، بلکه چون یه حس خاص دارن، یه حال و هوا که فقط گلسار میتونه داشته باشه. همه چی از یه آهنگ شروع شد و بعد گلسار خودشو نشون داد.
شروع میکنم به قدم زدن از اول خیابون اصلی گلسار. اینجا همیشه یه جور بوی خاص داره. ترکیب عطر مغازه ها، قهوه تازه از کافه ها و بارون ریزی که تازه شروع کرده به باریدن. مردم اینجا معمولا شیک پوشن، خوش استایل، با یه اعتماد به نفس خاص. خانوما و دخترای جوون با لباسهای پاییزی که هم گرمشون کنه و هم پر از ظرافت و جذابیته. حرکاتشون، نگاهشون، حتی طرز خندیدنشون انگار با ریتم خیابون هماهنگه. از کنار بوتیک ها رد میشم. ویترینا می درخشن. گل فروشی، گالری ساعت، طلا فروشی. نورها توی شیشه ها منعکس میشن و شهر مثل یه تابلوی زنده است، پر از برق و زندگی. اگه این حس و حال گلسار به دلت نشست، اگه اون صدا، اون نور، اون حالت پاییزی بهت آرامش داد، فقط یه دگمه است. روی لایک بزن تا بدونم هنوز این حال خوب بین ما زنده است. میخوام بدونم تو هم وقتی این صحنه ها رو دیدی یه حس خاص، یه حال آشنا از دل بارون رد شد؟ تو برام بنویس. ساده، صادق، از همون چیزی که حس کردی. من همیشه کامنتاتو میخونم با لبخند.
کم کم بارون شروع میشه ولی هیچ کس چتر باز نمیکنه. اینجا رشته و گلسار با این بارونای ریز قشنگتر از همیشه است. زوجهای جوان دست توی دست، رهگذرها با لبخند و من که دوربینم روشن و دارم از هر لحظهش تصویر میسازم. اگه دلت میخواد هر بار با یه حس تازه بیای قدم بزنی، با من، با دوربینم، با هوای شهر، سابسکرایب کن، چون این فقط یه ویدیو نیست، یه سفر کوچیکه به دل لحظه ها. وقتی مسیرم رو برمیگردم به نقطه شروع، صدای گیتار هنوز توی ذهنمه. یه شب معمولی اما پر از حس، پر از زندگی. اینجا گلساره، رشت، شهری که حتی بارونش هم انگار بوسه میزنه روی خیابون.